در مدرسه متروکه گرفتار زمزمه هایی می شود که نامش را از دل تاریکی صدا می زند. زیرزمین مدرسه مکانی ممنوعه او را به سمت آینه‌ای می کشاند که تصویرش را به کابوسی بی پایان تبدیل می کنه. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. سلام، من هانیه هستم، معلمی 24 ساله که به تازگی شغل جدیدم و در مدرسه قدیمی و دور افتاده شروع کردم. مدرسه‌ای که سالها به اون بی‌توجهی شده بود. در حاشیه شهر قرار داشت و معمولاً بچه‌ها از اونجا میترسیدن. ساختمانی بزرگ و ترک خورده، دیوارهای کهنه و اتاقهای ساکت با پنجره‌های زنگ زده که یک فضای سرد و ترسناک رو ایجاد میکردن. روز اولی که با مدیر مدرسه صحبت کردم بهم گفت خیلی‌ها به خاطر جو تاریک و افسرده‌ای که این مدرسه داره از اونجا فرار کردن. با خودم فکر کردم که چه چیزی باعث شده که معلم‌ها از این مدرسه فراری بشن. مدیر مدرسه که با هم صحبت میکرد چیزی در چشمانش بود که نتوانستم نادیده بگیرم. اون گفت این مدرسه تاریخ عجیب و غریبی داره، مخصوصاً زیرزمین. هیچ وقت نباید به اونجا بری. آقای جعفری مدیر مدرسه نفس عمیقی کشید و نگاهشو از من برداشت. به نظر میرسید که اتفاقهایی که تو این مدرسه افتاده رو نمیتونه یا اجازه نداره که به من توضیح بده. سپس با صدای ضعیف و شکسته بهم گفت اگر روزی احساس کردی که صدای قدم‌هایت در راهروها گوشت را میخراشد یا اگه حس کردی که چیزی در گوشه‌ای در حال حرکت است، بدون که تو هم به همان جایی نزدیک میشوی که هیچ کس نمیخواهد به آنجا برسد. پس به هیچ وجه نباید وارد زیرزمین بشی. آقای جعفری مدیر مدرسه وقتی که با هم حرف میزد با این حرفا بیشتر منو میترسون. چرا اون اینطوری حرف میزد؟ یا چرا وقتی صحبت از زیرزمین میشد اینطوری دچار ترس میشد؟ ولی من نمیتونستم در برابر کنجکاویم مقاومت کنم. ولی من تصمیم گرفته بودم که یک بار وارد زیرزمین بشم. با وجود هشدارهایی که مدیر داده بود اصلا برام مهم نبود. یک شب بارانی که همه رفته بودن و سکوت سنگینی بر مدرسه حکم فرما بود، احساس کردم که باید چیزای بیشتری از این مدرسه رو بدونم. صدای قدم‌هایی در راهروهای تاریک و پر از گرد و غبار میپیچید. نور و کمسو و لرزان چراغ‌ها سایه‌ها رو بزرگتر و ترسناکتر می‌کردند. داخل دفتر تنها نشسته بودم و مشغول امضا کردن تکالیف بودم که ناگهان صدای یک زمزمه خفیف و دلهره آور از پشت سرم شنیدم. اولش فکر کردم که شاید یکی از همکاران باشه، اما وقتی برگشتم پشت سرم رو نگاه کنم هیچ کسی نبود. صدای نفس‌های سنگینی و داخل دفتر میشنیدم که در سکوت فضا میپیچید. صدای اون زمزمه دوباره اومد، اما این بار واضح تر. هانیه خانم، هانیه. ترس تمام بدنم رو فرا گرفته بود. از جایی که صدا می اومد تاریکتر و سیاهتر و عمیق‌تر از همه جا بود. ترسیدم و سری بدو کردم به سمت راهرو. یه چیز عجیبی منو به سمت در متروکه زیرزمین کشون. وقتی که رسیدم دیدم در زیرزمین کمی بازه، با اینکه همیشه قفلش میکردم. من نمیدونستم چرا اصلا اومدم سمت در زیرزمین. انگار چیزی منو به سمت خودش میکشون. نمیدونستم چرا، اما احساس کردم باید وارد بشم. یک چراغ قوه روی زمین افتاده بود و برداشتم دستم گرفتم و به سمت پله ها رفتم. صدای هر قدمم در سکوت سنگین شب بلندتر و دلهره آورتر به گوش می رسید. پله ها از سالها رطوبت و فرسایش به شدت لغزنده شده بودند. به پایین که رسیدم هوا سردتر و سنگینتر شد. احساس می کردم همه چیز در اطرافم به نوعی نفس می کشن. حتی دیوارها. در انتهای راهرو یک در چوبی قدیمی قرار داشت. یهو در باز شد. من از ترس و کنجکاوی به درون اتاقی کوچک و تنگ وارد شدم. تنها چیزی که در اون اتاق وجود داشت یک آینه بزرگ
و خاک گرفته بود. آینه قدیمی که به نظر می رسید هیچ وقت تمیز نشده. به آینه نزدیک شدم و نگاهی به تصویر خودم انداختم. اما چیزی در تصویر اشتباه بود. تصویر من شروع به تغییر کردن کرد. لبهام به طور بی حرکت باز و بسته می شدن. اما صدام از دهنم بیرون نمی اومد. صدام داخل کل اتاق می پیچید. زنی با چهره سفید و بیروح در آینه به من خیره شده بود. چشمانش کاملا سیاه و بدون هیچ درخششی بودند. دستهاش داخل آینه تکون می خورد. انگار که می خواست از درون آینه بیرون بیان. قلبم تندتر از همیشه می زد. نمی تونستم چشم از آینه بردارم. انگار که چیزی منو به خودش جذب می کرد. ناگهان در یک لحظه تصویر آینه کاملا تغییر کرد. زن شروع به خندیدن کرد. خنده‌ای که مانند صدای شکستن استخوان‌ها و شیشه‌های شکسته بود. صدای خندش همچنان در سرم میپیچید. ناگهان احساس کردم چهرم داره با چهره زنی که توی آینه بود یکی میشه. چشمانم به طور ناگهانی سیاه شدن. بدنم به شدت یخ زده بود. من و اون زن در آینه یکی شده بودیم. هر چقدر بیشتر به اون نگاه میکردم بیشتر احساس میکردم که اون زن در حال وارد شدن به دنیای واقعیه. دستام یهو به طور ناخودآگاه به آینه چسبید. یهو همه چیز خاموش شد. صدای ضربان قلبم داخل کل اتاق میپیچید. هیچ چیزی جز سکوت نمانده بود. اما ناگهان در آینه تصویر من و اون زن شروع به حرکت کردن کرد. چشمام دیگه چیزی رو نمیدید. همه جا تاریک بود. صدای زن این بار از پشت سرم اومد. هانیه، تو نباید به اینجا می اومدی. حالا که اومدی دیگه هیچ راه فراری نداری. تمام بدنم فلج شده بود. نمیتونستم حرکت کنم. احساس میکردم دستها و پاهام سنگین شدن. 20 دقیقه گذشت یا شاید هم بیشتر، نمیدونم. اما زمانی که به هوش اومدم متوجه شدم که من دیگه اون هانیه قبل نیستم. در آینه تصویر زن همچنان به من نگاه میکرد، ولی این بار با لبخند شیطانی که روی صورتش بود. من دیگه هیچ چیزی از خودم نمیدیدم، فقط میتونستم اونو ببینم. از اون لحظه همه چیز تغییر کرد. صبح روز بعد در حالی که به نظر می رسید هیچ اتفاقی نیفتاده از مدرسه بیرون اومدم. اما هر بار که از کنار آینه عبور می کردم تصویر زنی که شب گذشته دیده بودم در آینه ها می درخشید و همیشه دنبال من بود. همکارام شروع به رفتارهای عجیب و سرد کردن. وقتی به یکی از همکارام نزدیک شدم تا صحبت کنم، او به طرز ناگهانی از من فاصله گرفت و زیر لب زمزمه کرد چشمانت عجیب شده هانیه. شبهای بعد در خوابهام اون زن به سراغم می اومد. اون هر بار با همون لبخند مخوفش نزدیکتر می شد و می گفت بهت اختار داده بودم که به سمت زیر زمین نیای. الانم داری تاوانشو پس میدی. صبحها با آثار چنگ‌های خونی که روی دستام بود بیدار می شدم. نمیدونستم واقعا باید چی کار کنم. حالا هر شب وقتی در آینه نگاه می کنم احساس می کنم که اون زن منو به دنیای خودش می کشونه، جایی تاریک و بی انتها. هر بار که نزدیکترم می شد خودمو کمتر حس می کردم. شاید اون فقط منتظر فرصتی بود که تا کامل جای منو بگیره. نمیدونم چقدر وقت دارم، اما اگه کسی این داستانو میخونه به او هم هشدار میدهم. اگه به زیرزمین تاریکی رسیدید و آینه های قدیمی دیدید هرگز نزدیکش نشید، چون ممکنه شما هم مثل من دیگه خودتون نباشید. تصاویری که این شخص با این اکانت برای ما ارسال کرده واقعا ترسناک و دلهره آوره. این جن یک موجود قدیمی و پیچیده است. او در دنیای آینه ها و سایه ها زندگی میکنه، جایی که تاریکی و وحشت حاکم است. جنسیت خاصی نداره و در ابتدا بیچهره است، اما برای فریب انسان ها یا خودشو تبدیل به یک زن مرموز و ترسناک میکنه یا چهره خود شخص. این جن از ذهن‌های آسیب دیده
و در حال رنج تغذیه میکنه و به آرامی وارد ذهن و روح انسان میشه تا اونو تسخیر کنه. او قدرت داره که به آرامی از آینه ها و سطوح بازتاب دهنده وارد دنیای واقعی بشه. این جن به ویژه در مکانهایی که گذشته تاریک و غم‌انگیزی دارن قدرت بیشتری میگیره. این جنها وقتی وارد دنیای انسان ها میشن نه تنها آنها را تسخیر میکنن بلکه به تدریج جسمشان را نیز به عنوان وسیله برای گسترش خود در اختیار میگیرند. چهرهش از یک تصویر بیروح و سایه‌وار به چیزی شبیه یک زن یا چهره خود شخص تغییر میکنه که از درون آینه به طرف قربانی حرکت میکنه. وقتی به طور کامل وارد روح یا جسم انسان شود هیچ چیزی از آن فرد باقی نمیماند. دقیقاً مانند اتفاقی که برای هانیه افتاد. او ابتدا به طور تصادفی وارد دنیای او شد و به آرامی هانیه را تحت تاثیر قرار داد تا جایی که دیگه هیچ چیزی از خود هانیه باقی نماند. اون فقط ابزار این جن شد.